برو تو پیش مسیح علی نژاد. این آقا حالت جنسیشو در آورده و جز شلو من باش برمیرفت. جرأت داری کیفتو بردار. جرأت داری کیفتو بردار. حضرت آقا، زنان غربی از CNN گرفته تا کنگره آمریکا جرأت و آزادی اینو دارن که در مورد مردان متجاوز افشاگری بکنن. این همون چیزیه که شما میخواید زیر چادر و حجاب اسلامی قایمش کنید و جرأت و جسارت و امنیت رو از زنان گرفتید که حرف نزنن. چرا؟ چون حرف بزنی خودت مقصری. کرم از خود درخته. حجاب درست بود کسی به تجاوز نمیکرد. حالا جان من بگو چرا سعید طوسی قاری محبوب شما به پسران تجاوز کرد؟ نکنه پسران باید حجاب سرشون میکردن؟ تو دبیرستان پسرانه غرب تهران چرا 21 دانش آموز مورد تعرض جنسی ناظم مدرسه قرار گرفتن؟ نکنه اون پسران هم حجاب نداشتن؟ اهورا پسر بچه خردسال، آتنا و ستایش دختر بچه‌های خردسال، نکنه اونا هم به خاطر اینکه حجاب نداشتن بهشون تجاوز شده در مملکت اسلامی؟ تا زمانی که ایران از صدر لیست تبعیض جنسیتی نیاد پایین، مگه میشه شما به دنیا درس بدید که بیایید حجاب بکنید تا به شما تجاوز نشه؟ ایناش 144 کشور وضعیت زنان تو این کشور فکر میکنین در چه رده‌ای قرار داره در مورد تبعیض جنسیتی؟ ما رکورد زدیم. دقیقاً از 144 کشور ایران شده 140. یعنی 4 تا کشور بدتر از ما هستن. ما رکورد زدیم. تو چه گوهی خوردی؟ چه گوهی خوردی؟ میترسی خود خوردی سرت. چی گفتی؟ چی گفتی؟ ها؟ چی گفتی؟ فیلمت در مسیح علی نژاد فرستاده میشه. مسیح من اینو برای تو میگیرم، یه مزاحمی خیابونیه که تو این اینستاگرام قراره معروف بشه. اینم شماره پلاک ماشینش. داری فرار میکنی؟ از یه دختر میترسی؟ از دوربینم میترسی؟ آره؟ اگه راست میگی برگرد مثل آدم حرفتو بزن. نه وایسا حرفتو تکرار کن. فرار کن، آره بی وجود فرار کن. مسی میبینی این مملکت ماست. مسی ببین این مملکت ماست. پلاکش همینه ها مسی.